فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. عرض نیاز کردن به درگاه الهی و ستودن رب ذوالجلال. گفتیم که عرصه های متعددی رو داره. نیازهای ما گونه های متعدد داره و اولویت های مختلفی رو داره و خیلی از نیازها هست که اصلا ما شاید به وجود اونها احساس نمی کنیم ولی عوارض وجودشون رو می بینیم. امروزه خیلی از ماها مبتلا هستیم به کمبود ویتامین مثلا دی. این یکی از بیماری های شایع هست، کمبود ویتامین معین. این کمبود یا این نیاز انسانی مطلع نمیشه ازش انسان مگر اینکه عوارضش رو مد نظر قرار بده و پیش متخصصی بره و متخصص پیش بگه که شما نیاز به ویتامین دی داری و برای برآورده کردن این نیاز باید از این منابع ویتامینی استفاده کنیم و این نسخه دارویی رو هم باید تهیه کنید. نیازهای بشر تنها اون چیزی نیست که انسان احساس بهش میکنه مثل تشنگی و گرسنگی. ما نیازهای میلیونی در بدن داریم که الله متعال اون نیازها رو برآورده میکنه بدون اینکه ما اصلا بخوایمش. انواع مختلف ویتامین هایی که ما داریم میگیریم از طبیعت، از آفتاب میگیریم، این نیازها رو الله متعال برای اون مهیا کرده. اکسیژنی که ما داریم اون رو باش حیات خودمون رو در واقع قائم نگه می‌داریم و بدون تنفس نمیتونیم زندگی کنیم. این اکسیژن رو الله متعال برامون تهیه کرده از طریق محیط زیستی که ما درش زندگی میکنیم. ما گاز کربونیک رو تولید میکنیم و گیاهان این گاز کربونیک رو میگیرن و دوباره اکسیژن رو تحویل طبیعت میدن و ما از این نعمت استفاده میکنیم. اون اللهی که این نیازها رو در طبیعت ایجاد کرده و بدون اینکه ما بخوایم از او برامون فراهم کرده و ما ازشون داریم بهره میبریم و بدون اینکه ما حتی اطلاع پیدا کنیم که این نیازها چگونه برآورده میشه و چه ارزش و حیثیت حیاتی در زندگی اون داره، الله متعال برامون اینها رو فراهم کرده. علم و دانش امروزه اومده نتایج مختلفی از کمبود ویتامین ها رو، کمبود مواد مختلف غذایی رو برای انسان تشخیص داده. در نتیجه سوء تغذیه رو به عنوان یکی از عوامل برخی از بیماری ها تعریف کرده. کمبود ویتامین ها رو در ارتباط با برخی دیگه از بیماری ها معرفی کرده تا اینکه ما قدر این نظام و سیستم رو بدونیم. الله متعال نیازهای ما رو، اون نیازهایی که شاید ما نتونیم از طریق تجربه به دست بیاریم رو به ما از طریق وحی خودش اطلاع داد تا اون نیازها رو ما بهش اهمیت بدیم، براش زحمت بکشیم و براش فکر کنیم و برای اونها و برآوردن اون نیازها سعی و تلاش لازم رو داشته باشیم و به همین صورت ستایش الله متعال، ستودن رب ذوالجلالی که مقام بالا و عظمت و کبریای او از هر جنبه‌ای باید مد نظر ما قرار داشته باشه تا اینکه فراموش نکنیم
وجود او رو، سلطه او رو، حاکمیت او رو، کرم او رو، اقتدار او رو، بزرگی و عظمت او رو، حساب و کتاب او رو و نعمتهای بیکران او رو و عاقبت و انتهایی که ما به سمت او برخواهیم گشت فراموش نکنیم. و این اساس ببینیم که دعاها و اذکار متنوع جنبه های مختلفی از این امور رو در بر داره. یکی دیگر از دعاهایی که صبح و شام به ما یاد آوری میکنه که منبع وجود ما از رب ذوالجلال هست، تمام داشته های ما از اون نشأت میگیره، وجود این هستی پرتوی از عظمت و رحمت و کبریای او به شمار میاد و به همین صورت نشانه ای از نشانه های صفات کمال و جلال او هست. این دعا به ما میگه که اللهم بک اصبحنا و بک امسینا، با تو، به وسیله تو، با امر تو، با سلطه تو، با اراده تو، با اذن تو، با خواسته تو اصبحنا. یعنی اگر تو نمیخواستی ما صبحی نمیکردیم، اگر تو امر نمیکردی، اراده نمیداشتی، وجود ما در صبحگاه منتفی بود. اگر تو از ما حیات رو سلب میکردی، ما وجودی در این صبحگاه نداشتیم. چه بسیار بودن کسانی که سر بر بالین گذاشتند و صبح بلند نشدند، یا خوابشون خواب دائم شد، یا اینکه بیماری اونها رو از پای در آورد، یا زیر آوار رفتند، یا بمبی بر سرشون اومد، یا مصیبتی دیگر اونها رو به خودش برد و اجل اونها رو خاتمه داد. تو بودی و اراده تو بود، اقتدار تو بود، امر تو بود، خواسته تو بود که ما صبح کردیم. بک اصبحنا و بک امسینا، و با تو هم، با اراده تو، با خواست تو، با حاکمیت تو، با سلطه تو، با اقتدار تو شام میکنیم. و بک نموت، و باز هم با امر تو، با نهی تو، با اراده تو، با مشیت تو، با رحمت تو، با کل وجود ما از تو هست. بک نحیا، حیات ما، و بک نموت، و باز هم با امر تو و نهی تو و با خواسته تو و اراده تو ما میمیریم و مرگ رو باید بچشیم و در نهایت و الیک المصیر، و انتها و عاقبت هم به سمت تو هست. از سلطه و حاکمیت تو بیرون نیستیم. تو ما رو ایجاد کردی و به سمت تو هم برمیگردی. عین این جمله رو وقتی که شب میکنه تقدیم و تأخیر صورت میگیره. به جایی که بگه بک اصبحنا میگه بک امسینا، جابجا میشه، ولی جمله همون جمله هست. میگه اللهم بک امسینا و بک اصبحنا و بک نحیا و بک نموت و الیک المصیر. این در انتهای روز وقتی که این جمله رو میگیم، به جای الیک المصیر میگیم الیک النشور، چون در واقع نشر و نهایت هر دوشون یک قضیه هست با دو بعد مختلف معنوی. نهایت و عاقبت به سمت تو هست و جمع هم در مقابل تو یا در
محشر در قبال حکم تو هممون گرد میاییم. عاقبت و انتها دو جنبه مهم داره که باید همه در نظر داشته باشیم. جنبه اول این هست که احیایی هست، وجودی هست بعد از موت، حیاتی هست بعد از موت. دوم حسابی هست بعد از موت. اول حیات هست، دوم حساب هست. حیات بعد از موت گونه اون، کیفیت اون، حیثیت اون، وضعیت اون با حیات قبل از موت مرتبط است. اگر در اینجا حیات مطابق با نظام الهی داشته باشید، در سایه نعمت هدایت پروردگار زندگی سپری کنید، در اون حیات هم تداوم همون بذری هست که کاشتیم. همون که کاشتیم رو در دنیا، در اون آخرت هم، در اون حیات هم درو خواهیم کرد. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ مَا كَانُوا بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. حیات بعد از موت و حساب بعد از موت و اون چیزی که جا به جا کردیم، اون حق و حقوقی که بهش توجهی نکردیم، اونجا محاسبه میشیم. نکته خیلی مهمی هست. حیات ما مرتبط با حیات دنیاست. پایه حیات دنیا تداوم حیات اخرای آخرت رو در واقع در بر میگیره یا پای ریزی میکنه. اگر این پایه رو ما درست ساخته باشیم، اونجا هم درست خواهیم دید. و حساب آخرت باز هم بر حسب عمل کرد و رفتاری هست که ما در این دنیا کردیم. حق کسی رو نعوذ بالله پایمال کردیم، حساب هست. بخشیدیم، بخشش هست. عفو کردیم، عفو هست. صبر کردیم، پاداش زیادی هست. هر رفتار و هر عمل کرده ما در این حساب در ضمن اون زندگی ظاهر بشه. در نتیجه آخرت حیاتی هست و حسابی هست. هم برای حساب آخرت باید خوب آمادگی داشته باشیم و هم برای حیاتی که در حقیقت دائم و پایدار هست. اگر در این دنیا سختی رو تحمل کردیم، اگر در این دنیا در مقابل مصیبتی صبر و استقامت کردیم، اگر در این دنیا به خاطر حق حقیقت محرومیتی رو کشیدیم، اگر در این دنیا به خاطر دینی که بهش پایبند موندیم سختی و مصیبتی رو متحمل شدیم، در آخرت به جای این سختی و مصیبت، به جای این دشواری، برامون اجر و پاداش دائمی و نعمتهای جاویدان و خالدی مهیا خواهد بود. بر این اساس نگاه ما به دنیا مرتبط با نگاه ما به آخرت هست، چون دنیا مزرعه آخرت هست و میدونیم که اینجا چیزی رو که کاشتیم در اونجا اون رو درو خواهیم کرد، برداشت خواهیم کرد. اگر در اینجا چیز درستی رو نکاریم،
بی توجهی کنیم اونجا محصولی رو نخواهیم داشت. اگر اینجا فقط تمرکز بر زندگی کوتاه چند سال رو داشتیم، برای زندگی جاویدان توشه‌ای رو به همراه نخواهیم داشت. به همین صورت دعایی که مشابه با این دعا هست رو هم که باز اعتراف به مقام و شکر به نعمت‌های پروردگار متعال رو در بر داره. این هست که میگیم اللهم ما اصبح بی من نعمت او به احد من خلقك فمنك وحدك لا شریک لك. پروردگارا هیچ نعمتی از نعمتها همراه خلقت صبح نکرد، میخواد عافیت باشه، سلامتی باشه، نعمت باشه، آرامش باشه، امنیت باشه، که خیلی ها از این محرومن. شبها رو در سرما میگذرونن، ناآرامی میگذرونن، در ناامنی میگذرونن، با درد و رنج سپری میکنند. هر نعمتی از نعمتهای تو رو تونستیم باش بگذرونیم از توست. راحت میخوابیم، صبح بلند میشیم. چه بسیارن کسانی که برای 1 دقیقه خواب باید چندین قرص خواب آور رو تناول کنن تا اینکه بتونن بخوابن. چه بسیارن کسانی که در انتظار صبح چند ساعت براش چند سال سپری میشه با درد و رنجی که شب رو گذروندن. چه بسیارن کسانی که در ناامنی شب چشمشون نتونسته لحظه ای رو از خواب ببینه. چه بسیارن کسانی که در غم و رنج و درد و ناراحتی و فقر شب رو صبح کردند. نعمتهای الله بسیار زیاده. میگیم اللهم ما اصبح بی من نعمت او به احد من خلقك فمنك وحدك لا شریک لك فلك الحمد و لك الشکر. پروردگارا هر نعمتی که از من به هر خلقی در این شب بوده و اگر شب باشه بگیم در این روز ما امسا بی من نعمت او به احد من خلقك فمنك وحدك لا شریک لك، مال توست و شریکی هم با تو در این زمینه نیست. لک الحمد و لک شکر، حمد و ستایش مخصوص تو هست و شاکر نعمتهای تو هستی. از الله متعال تقاضا که به ما توفیق حمد و شکر او رو صبح و شام عطا بکنه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.